مشکل تحمل صداهای خر و پف و آسیب به اطرافیان یه طرف قضیه هست. این مقاومت خر و پف کنندگان به درمان و هزار جور توضیح ها گردن نگرفتنشون خودش یه داستان غم انگیز دیگه هست. آخه خودشون که متوجه نمیشن. مطمئنم بعد دیدن جدیدترین یافته‌های پزشکی که براتون خواهم گفت اقدام میکنن. آکادمی طب خواب آمریکا سال پیش اومد اعلام کرد که خر و پف ارتباط نزدیکی با حملات قلبی و فشار خون و حتی دور از جون مرگ زودرس داره. چند ماه پیش محققان اسپانیایی یه چیز عجیبتر اعلام کردند که خر و پف حتی با ابتلا به سرطان ارتباط داره. اما نه هر خر و پفی، یه مدل خاصی که باعث وقفه تنفسی یا آپنه بشه که همه تجربه کردیم. تو خواب یه لحظه نفس قطع میشه، بیدار میشیم که مطالعات متعدد آپنه خواب رو با افزایش خطر کلسترول بالا و بیماری قلبی مرتبط میدونن. کارشناسان دانشگاه هاروارد آمریکا هشدار دادن خر و پف میتونه نشانه در معرض خطر قرار گرفتن قلبتون باشه. سلام عزیزای دلم، امیدوارم حالتون خوش باشه. این بار با یه موضوع بسیار مهم در خدمتتونم که طبق مطالعات انجام شده حدود 50% افراد باهاش درگیر هستن و اکثر ما هم حداقل چند باری توی خواب تجربه کردیم. اگه اولین بار با کانالمون آشنا میشید ممنون میشم سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید، چون من هر هفته ویدیوهای مهم و جالب از مقالات و مجلات علمی بروز جهانی رو براتون آماده میکنم تا آگاهی عمومی جامعه رو ببریم بالا. اگه هم مطالبمون رو دوست داشتید با دوستانتون به اشتراک بذارید. خب بدون وقت تلف کنی بریم سراغ ادامه موضوعمون. خطرناک بودن خر و پف به نوع و شدت اون بستگی داره. نوع اول خر و پف خفیف است که معمولاً طبیعیه و نیازی به آزمایش یا درمان پزشکی نداره. تأثیر اصلی اون برای شریک یا هم اتاقی در رخت خوابه که ممکنه سر و صدای گاه به گاهش آزار بده. خر و پف اولیه که بیش از 3 شب در هفته رخ میده. به دلیل فراوانی اون برای شرکای تخت خواب اختلال بیشتری ایجاد میکنه. با این حال معمولاً به عنوان یه نگرانی برای سلامتی دیده نمیشه، مگه اینکه نشانه‌هایی از اختلالات خواب یا آپنه خواب وجود داشته باشه که در این صورت ممکنه آزمایش‌های تشخیصی لازم باشه. خر و پف مربوط به آپنه انسدادی خواب خر و پفیه که مرتبط با OSA یا همون Obstructive Sleep Apnea هست که از دیدگاه سلامتی نگران کننده تره. اگه OSA درمان نشه میتونه پیامدهای مهمی برای خواب و سلامت کلی فرد داشته باشه. OSA کنترل نشده با خواب آلودگی خطرناکی در طول روز و شرایط سلامتی جدی از جمله مشکلات قلبی عروقی، فشار خون بالا، دیابت، سکته مغزی و افسردگی مرتبطه. اگر صدای خر و پف شما خیلی زیاده نشونه انسداد مجاری تنفسیه و متاسفانه خطر لخته شدن خون و سکته قلبی هم زیاد میکنه. این خودش حریف یک صدای هشدار دهنده هست، یعنی یه جای مجاری داره مسدود میشه، مثل صدای موتور ماشین که موقع خرابی در میاد. فکر نکنید یه چیز طبیعیه، ولش نکنید به امان خدا، بزنید بغل، کاپوتو بدید بالا. خر و پف مغز را از اکسیژن مورد نیاز برای استقرار در خواب رم و خواب عمیق محروم میکنه. این مسئله فقط مختص بزرگسالان نیست، بلکه کودکانی که اضافه وزن دارن، دارای لوزه‌های بزرگ یا آدنوید هستن، میتونن خر و پف کنن که بیشترشون در سن بلوغ از این مشکل پیشی میگیرن. با این حال تأثیرات آن بسیار واقعی است، از خستگی روز گرفته تا مشکلات حافظه و تمرکز، مشکلات خلقی و موارد دیگه. خب حالا که فهمیدیم خر و پف رو باید جدی بگیریم، راهکار درمانش چیه؟ مورد اول به پهلو خوابیدنه که اصلاً از قدیما توصیه شده. حتی کسایی که اونور آب زندگی میکنن زیاد این صحنه رو دیدن که خیلی‌ها یه چیزی مثل توپ تنیس رو پشتشون میبندن که نتونن به پشت بخوابن. خوابیدن به پشت باعث میشه راه هوایی شما راحت‌تر به مسدود بشه. عادت کردن به وضعیت خواب متفاوت ممکنه زمان ببره، اما میتونه یه تغییر بسیار مفیدی باشه. مورد دوم، تنظیم ارتفاع بالش. طبق سایز گردن هر کسی متفاوته. یکی 2 اینچ بالش ارتفاع داشته باشه جلوی خر و پف رو میگیره. مورد سوم، حفظ وزن سالم. اضافه وزن یا چاقی عوامل خطر خر و پف و آپنه خواب هستند. بنابراین حفظ وزن سالم میتونه گام مهمی در برابر خر و پف باشه. مورد چهارم، محدود کردن استفاده از الکل و آرامبخش‌ها.
الکل یه محرک مکرر خور و پفه و داروهای آرام بخش نیز میتونن باعث خور و پف بشن. مورد پنجم، کاهش احتقان بینی. بعضیام آلرژی دارن، تنگی مجاری از اونه که باید ایمونوتراپی بشن. انجام اقداماتی برای از بین بردن آلرژی یا سایر منابع احتقان بینی میتونه با خور و پف مقابله کنه. مورد ششم، نوارهای تنفسی. بعضیا مشکلشون یکم فیزیولوژیکه، بعضیا ذاتاً مجاری بینیشون تنگه، باید دیلاتور و چسب بینی بذارن که مسیر رو باز نگه داره موقع خواب. نوارهای تنفسی که از روی بینی عبور میکنن ممکنه به باز کردن مجرای بینی در طول شب و همچنین گشاد کننده های داخل بینی کمک کنه. مورد هفتم، سیگار و گلیوم. ترشح مخاطرات ناشی از دخانیاتی که میتونه باعث انسداد مجاری تنفسی بشه. مورد هشتم، موسیقی بادی و آواز خواندن. کنت اسمیت رئیس خواب و تنفس آمریکا گفته که اجرای یه آهنگ یا وسیله موسیقی بادی میتونه راه حل مناسبی برای مشکلات خور و پف باشه. معمولا خور و پف از طریق عضلات جمع شده در پشت گلو ایجاد میشه. آواز خواندن هم میتونه این عضلات رو تقویت کنه. یعنی در کل هیچ کدومشون حل نشدنی نیستن. دست به کار شو، هم خودت و هم یه جماعت رو نجات بده. ولی متاسفانه چون عادی سازی شده، مردم یادشون رفته صدای موتور، یعنی یه جای لوله کشی آب، روغن و هوا مشکل داره. باید بزنی بغل، کاپوت رو بدی بالا. فرقی نمیکنه که شما هستی که خور و پف میکنید، شریک زندگیتونه یا یکی دیگه از اعضای خانواده‌تون. این احتمال وجود داره که اگه خور و پف کسی مشکل ساز باشه، تأثیر خور و پف بر روی خود و دیگران بسیار بیشتر از اون چیزی که بیشتر مردم انتظار دارن. خب خیلی ممنون که ویدیو ما رو تماشا کردید. اگه مطالب کانال ما رو دوست داشتید سابسکرایب کنید و با لایک و کامنتاتون بهمون انگیزه بدید و هر سوالی داشتین در قسمت کامنت ها بپرسید و بگید ویدیو بعدیمون راجع به چه موضوعی باشه. تا مطالب علمی دیگه، بدرود.